بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله مولانا العظيم. سروران گرامی و حضار عزیز و ارزشمند، آیه حضورتون تلاوت شد و دوستان ما مولانا عثمانی از مفاسد صحبت کردند، مفاسدی که دامنگیر امروز دنیا هست، و لحظه صحبتی در همین راستا و نزدیک به همین خدمت شما انجام میگیره. دعا بفرمایید الله تعالی قبول بکنه و همه مهار توفیق عمل نصیب بفرمایید. عزیزان گرامی، الله سبحانه و تعالی بالاترین نعمت و بهترین هدایت و بهترین دستور و قانون را به مسلمانان عنایت کرد. مسلمانان دارای قوانین و دستور بسیار پیشرفته و مدرنی در دنیا هستند که اگر مسلمانان به دستور خودشون، یعنی قرآن عظیم و شان و سنت و هدایت حضرت رسول صلی الله علیه و سلم، سیرت بیضا و درخشنده آن حضرت صلی الله علیه و سلم عمل بکنند، مسلمانان در دنیا هم فیروز معزز و سربلندند و هم در آخرت مسلمانان سربلندند. درست وقتی که ما تاریخ اسلام بررسی میکنیم، تاریخی که مسلمانان در دنیا پیشرفت حاصل کردن، اسلام از یک نفر شروع شد که حضرت رسول صلی الله علیه وسلم بودن و عالمگیر شد و دنیا را فرا گرفت، دور عروج مسلمانان، دور پیشرفت مسلمانان، عصر ترقی مسلمانان، عصری که مسلمانان در دنیا مطرح بودن و اسلام مطرح بود و مسلمانان درخشیدن در آن دور، دوری بود که مسلمانان عامل به قرآن بودن، هدایت خودشون را از قرآن گرفتن، هدایت خودشون را از حضرت رسول صلی الله علیه وسلم و آن حضرت را الگوی زندگیشون قرار دادن. مسلمانان چنان در این تاریخ درخشیدن که نه قبل از این و نه بعد از این تاریخ میتوانه عصر را مطرح کند و زمان را مطرح کند که مانند تاریخ اول و صدر اسلام باشد. اون روز مسلمان معزز بود در دنیا، مسلمان شرافت داشت، مسلمان مفتخر بود در دنیا که عمل به دین بود، عمل به قرآن عظیم و شأن بود. قرآن در زندگی ما بود، در مسجد بود، در خانه بود، در اداره بود، و قرآن حتی در راه و بیابان ها و خانه های گلی و خانه های که از خیمه، از پشم و مو و فلاس و توی خیمه ها قرآن عظیم و شان بود، در دره ها قرآن تلاوت می شد، سر کله های کوه قرآن تلاوت می شد، چوفان هم در بیابان اذان می داد و نماز برپا می کرد، دوتا چوفان با هم نماز به جماعت می خواندند، چوفان هم سحر
وقتی که گوسفندهای خود را حرکت میداد به بیابان، نماز سحر برگزار میکرد در کنار گوسفندهایش. ذکر الله تعالی بود، همانطور که وقت مسلمانان به قرآن عمل میکردن، یعنی تمام قرآن در زندگی مسلمانان بود. قرآن مسلمانان را توصیه کرده است به اینکه خدا را به کثرت یاد کنند. اذکر الله ذکرا کثیرا و الذاکرین الله و الذاکرات و الذاکرین الله کثیرا و الذاکرات. آنانی که به کثرت خدا را یاد می کنند، زن و مرد خدا را در عصر اول و دور اول به کثرت یاد می کردند. عامل به قرآن عظیم و شان امکان نداشت که قرآن بگه مؤمنین به کثرت خدا را یاد بکنند و مسلمانان کم خدا را یاد می کردند. مسلمانان به کثرت قرآن تلاوت می کردند، به کثرت خدا را یاد می کردند. یاد خدا بود، ذکر پروردگار بود. اگر یک گم شده در بیابان گم می شد، خود را به آذان چوفان ها می رسون و از چوفان راهش را سوال می کرد. و آنهات سروران گرامی عامل به قرآن بودن، پای بند نماز، در اون از امکان نداشت کسی نماز ترک بکنه، چنان فضایی بود که کاهل نمازی وجود نداشت. مردم به خانه های خدا، به مساجد رو می آوردن و در عبادت خانه ها و مساجد عبادت می کردن. خانه ها هم تبدیل شده بود در اون عصر به مسجد، و در خانه یک گوشه را اختصاص می دادن به نماز و او را نظیف می کردن و نمازشون را انجا به جامع آوردن. و در رمضان وقتی زنان میخواستن معتکف بشن در عشر اخیر رمضان، به همون قسمت که نماز خانه بود می نشستن بیاد الله تعالی و معتکف میشن. در اون عصر حلال خاری انقدر زیاد بود و مردم از حرام خاری انقدر فرهیز میکردن که حد و حساب نبود. مردم از خوردن مال مردم و از کلاهبرداری به شدت فرهیز میکردن. عصر حلال خاری بود و دور حلال خاری بود، چرا که قرآن به حلال خاری دستور داده بود. سنت آن حضرت و سیرت آن حضرت و تاکید آن حضرت در حلال خاری بود. اغلب صداقت بود که امکان دروغ بسیار کم بود که کسی دروغ بگه. جز دروغ فرهیز میکردن و میدونستن که هر کس که دروغ بگه ملعون میشه، چرا که در قرآن لعنت آمده است بر کسی که دروغ بگه. از گناهای بزرگ و از مهلکات گناهای که انسان و بشریت را از پا در می آورد، جامعه را از بین می بره، دروغ وقت شایع باشه و وقت کثرت انجام بگیره. و لحاظه عصر صداقت بود، عصر پاکی بود، عصر طهارت بود. مسلمانان از عهد شکنی، از وعد خلافی، مسلمان از کذب و از دروغ که از زشتی های اخلاق و از رذایل اخلاقی پذیرفته شده در تمام دنیا و تمدن های بشری، مسلمانان از آنها به شدت فرهیز می کردن. مسلمان یعنی امانت دار، مسلمان یعنی صادق، مسلمان یعنی آدم پاک و مسلمان یعنی انسان وارسته بود. مسلمان ها تزکیه شدن در عصر اول و مسلمان ها از رذایل اخلاقی، از پستی های اخلاق و از اخلاق زشت بسیار دور بودن و به مکارم اخلاقی رو آوردن، به اخلاق برجسته و برجستگی اخلاق، خوبی های اخلاق مسلمان ها پایبند بودن. مسلمان بنده خالص خدا بود و صالح الله تعالی بود. محبت دنیا در دل مسلمان نبود، مسلمان گرویده دنیا نبود، مسلمان ذلیل مال نبود، بلکه مسلمان به الله دل داده بود، به آخرت دل داده بود، به خوبی ها و نیکی ها و تعلیم زیبای قرآن و اسلام مسلمان دل داده بود. مسلمان
متبع حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم و بسنت عن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم افتخار نہیں کر روش عن حضرت وسیرت پاک عن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا یہ عصر برجستگی مسلمانان، عصر پیشرفت مسلمانان و ترقی مسلمانان در تمام سانحہ بود، ہم مسلمانان در سانحہ اجتماعی و سیاسی از تمام ملتها برتر بودن، هم در صنایع فرهنگی و تعلیم مسلمان وارث و صاحب یک فرهنگ بسیار بسیار غنی و قوی بود، مسلمان دارای تمدنی بود که دنیا نمیتوانست مثلش را بیاورد. این تمدن درخشنده ترین تمدن بشر در اون عصر هست و تا قیامت هم این تمدن بالاترین تمدنی و بیالایشترین تمدنی و پاکترین تمدنی است که به وسیله رب العالمین و به وسیله محمد رسول الله صلی الله علیه و آله در دنیا وضع شده بود. این قوانین قوانین ساخت بشر نبودند، این قوانین فقها نساختند، این فقه قوانین علما نساختند، این قوانین ساخت رب العالمین و قوانینی که اصولش را رب العالمین وضع کرد. و اگر فقها اجتهاد داشتند و علما اجتهادی داشتند از اون قوانینی که در واقع در کتاب و سنت مطرح بود و هدایتش در کتاب و سنت انجام گرفته بود، اصل اصولش در کتاب و سنت موجوده و فقها بعضی مسائل استنباط کردند و استخراج کردند از نصوص از نص کتاب و سنت. ولهذا ای عصر عزیزان من عصر برجستگی مسلمانان حساب میشه و مسلمانان در دنیا مطرح بودن، درخشیدن و محبوب خدای عز و جل بودن. اما زمانی که مسلمانان افت مسلمانان آمد و تنزل مسلمانان زوال مسلمانان شروع شد، زمانی بود که از قرآن فاصله گرفتن، دیگه هر نوع منکرات و معاصی به مسلمانان برگشت، مسلمانان به هواهای نفسانی رجوع کردن، به خواهشات نفسانی، مسلمانان شیاطین جنی و انسی را تابداری کردن، دشمنان اسلام سعی کردن که مسلمانان گرفتار هوا و هوس بکنن، خواهشات نفسانی بکنن، انواع منکرات در میان مسلمانان شایع بکنن. اما طور که در عصر امروز همین مثلا ما شاهدیم و همین میبینیم که دنیا تلاش داره و میلیارد ها دلار هزینه میکنه برای که مسلمان به گرفتار هوا و هوس بشه، مسلمان گرفتار منکرات و معاصی بشه، مسلمان گرفتار نافرمانی خدا بشه. و وقتی مسلمان گرفتار نافرمانی خدا میشه، مسلمان ذلیل میشه. و در عصری که مسلمانان تقسیم شدن، مسلمانان کشورهایشون و بلادشون تکه تکه شدن، گرفتار استعمار شدن، گرفتار اسیر دشمنان اسلام شدن و همه ثروتهای خود را از دست دادن، ثروتهای معنوی را اول از دست دادن و بعد ثروتهای مادی را، بعد عزتشون را مسلمان از دست دادن. زمانی بود که مسلمان از قرآن فاصله گرفت، از قوانین خدا فاصله گرفت، در مسلمانان دروغ آمد، در مسلمانان عهد شکنی آمد، وعده خلافی آمد، زنا شایع شد علیعظو بالله، بی فتی آمد، بی حجابی آمد و دشمنان بی حجابی را و سایر منکرات را بر ما تحمیل کردن بر مسلمانان. مسلمانان قرآن از قرآن فاصله گرفتن، او تلاوتی که در صدر اسلام بود از مسلمانان گرفته شد، او ذکر خدا گرفته شد، او صداقت از مسلمانان را، او پای بندی، او سحرخیزی که مسلمانان شب قرآن تلاوت می کردن و نماز سحر می خواندن، تهجد برقرار می کردن، از مسلمانان هیچی که رفت، مساجد خالی شدن و او جمعیتی که باید در مساجد می آید نیامد توی مساجد، نماز خوانان اندک شدن و قلیل شدن، نماز ضایع شد، فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. الله همین فرموده که بعد از اون انبیاء
و اولیاء و صلحاء وقت جای اونها را گرفتن، کسانی که نماز ضایع کردن، جانشینان بعد که نماز ضایع کردن و دنبال خواهشات نفسانی افتادن، هم در دنیا گرفتار گمراهی شدن و زلالت شدن از راه بزرگان، از راه آن حضرت وقت فاصله گرفتن و گرفتار عذابی که پشت سر الله تعالی فرموده شدن. الله من و شما را نجات داده. همه ضایعاتی که مسلمانان دادن در طول تاریخ، تلفاتی که مسلمانان دادن و مسلمانان گرفتار شدن به مصائب و فریشانی ها و بلاها و سلطه دشمنان، استعمار دشمنان، زمانی است که مسلمانان به گناه رو آوردن. از این کتاب درخشان و از این کتاب نورانی و از این کتاب بی نظیر و بی مثل و بی مانند و از این معجزه خدا، معجزه دین اسلام، وقت فاصله گرفت. این کتاب معجزه عزیزان من، این کتاب افضل الذکر، هم تلاوتش برای انسان نوری و رحمت هست و هدایت هست و هم عمل به قرآن عظیم الشان. قرآن بهترین آموزه ها را داره، بهترین تعلیم ها را در همه زمین ها، چه در زمین اعتقادی و چه در زمین اخلاق، بهترین اخلاق قرآن آموزش داده به ما و به مسلمانان داده بود و بهترین عمل هم قرآن می آموزد و بهترین صفاتی است که قرآن ما را به آن ترغیب می دهد و تشویق می کند. اگر ما به قرآن گرویده باشیم و قرآن عمل باشیم، ما دروغ نمی گیم، ما غیبت نمی کنیم که از گناه های سنگین هم و از بدترین گناه ها غیبت که امروز توی مجالس عام شده است. کبی یک انسانی را بیان بکنیم، ایبی یک انسانی که در او هست بیان بکنیم، این غیبت هست. من حدیث یادم آمد که صدیقه عائشه رضی الله تعالی عنها یاد از زنی تذکره کردن و اشاره ظاهرا کردن به دست که قدش پایین زنی بود، خانه آن حضرت آمد، بسیار قدش پایین بود، از عائشه اشاره کردن. بعد از اینکه زن خارج شد و آن حضرت فرمودن که شما غیبت کردید و فرمود یا رسول الله خودش قدش کوتاهه، من خلافه نگفتم، گفته درسته، شما او را عیاد کردید به چیزی که عیبه و لحظه این عیب جویی شد و این غیبت انجام کرد. صحابی عرض کرد یا رسول الله ما کسی را یاد میکنه که به عیبه که در او موجوده؟ فرمود غیبت همینه که عیب در کسی موجود باشه و شما یاد بکنه، و اگر عیب در او نباشه شما تهمت گفتید و تهمت هم دروغه هم غیبته، دو گناه در تهمته. و لهذا اصری بود که ده قرآن تعلیم داده که شما غیبت نکنید، تهمت نزنید، بدگمان نباشید به دیگران و مردم مسخره نکنید به دیگران، تمسخر نکنید. این شیوه ها از مسلمانان دوره و مسلمان نباید این شیوه های زشت داشته باشه. ولی حالا مسلمانان عامل به قرآن بود، از کذب و از همه خیانت در امانت و از همه گناه ها مسلمان به شدت فرهیز می کرد. و عصری بود که قرآن فرمود لا تقربوا الزنا، شما نزدیک زنا به جای خود که نزدیک زنا نروید، نزدیک مال یتیم نروید. ولا تقربوا مال الیتیم الا بالتی احسن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، نفسی که خود حرام قرار داده لازم قتل نکنید. مسلمان از این مسائل دور بود و امروز مسلمان گرفتار این گناه هاست، گرفتار این مفاسده. و همونطور که عزیز ما فرمودن از گناه های خطرناک که تهدید بزرگیست همین اعتیاد هست و این گناه بسیار مشروع، شرب خمر و مسکرات هست، آنچه که عقل انسانی را از دست میگیره و فتور میاره در عقل و انسان در هیچ لحظه نباید عقلش را از دست بده. الان هم به همین نتیجه رسیدن بهداشت جهانی که نباید انسان و بشر را حتی بیهوشی داد و بیهوشی حتی برای مریضی که را جرائی میکنه زایات داره و بیهوشیه
به حسی موضعی میدهند و مگر یک جایی که چاره نباشه، انسان در 24 ساعت نباید در عقلش کمترین چیزی عقلش را از دست بگیره و خلل در عقلش ایجاد بکنه و فطور بیاوره. لذا عزیز اهل من، این کتاب درخشان در بیان ما است. ما به این کتاب وقت برگردیم، به تعلیم زیبایان حضرت برگردیم، دست از گناه بکشیم و از غفلت دور باشیم. عزیزان من، من و شما میتوانیم مطرح باشیم توی دنیا، من و شما میتوانیم قوت بگیریم. و بالاترین عزیزان، امروز بسیاری از مردم دنیا افتخار میکنه از کشورها که پشتیبانشون امریکاست، پشتیبانشون اروپایه و روسیه است، تکیه بر بندگان دارن، بر غیر خدا دارن، بر قدرتهای پوشالی دنیا افتخار میکنن. و ملت مسلمان افتخارش این بوده که بر خدا تکیه کرده است و توکلش بر الله است و ایمان به خدا داره و حامی مسلمان الله است. و زمان حامی مسلمان الله خواهد بود که مسلمان الله را از دست نده و خدا را داشته باشه، و زمان مسلمان خدا را داره که قرآن داشته باشه و عمل به قرآن بدار. زمان مسلمان میتونه خدا را داشته باشه که رسول الله را داشته باشد، و رسول الله صلی الله علیه وسلم زمان میتونه داشته باشه که اتباع یعنی حضرت بکنه، از سنت های سنیه اتباع بکنه. افتخار صحابه رضوان الله تعالی المجمعین بود و آل بیت آن حضرت صلی الله علیه وسلم که سنت اتباع می کردن، از آن حضرت پیروی می کردن. و این نقطه قوت مسلمانانه، این نقطه عروج مسلمانانه، پیشرفت مسلمانانه، ترقی مسلمانانه. مسلمان اگر از لحاظ مادی ترقی کنن، از لحاظ ثروت، از لحاظ تکنولوژی بسیار خوبه، اما این نمیتونه مسلمانان را دنیای دیگر جدا بکنه و مسلمانان را با پیشرفت عنایت بکنه که دنیا نداره، بلکه او پیشرفتی که دنیا نداره مسلمانان زمان میتونه به دست بیاورن که مسلمانان قرآن عظیم و شان داشته باشه، قرآن تلاوت کنید، قرآن یاد بگیرید. و توصیه بنده به همه کسانی که قرآن دارن، حفاظ کلام الله مجید، مخصوصا آنی که در نمازهای سحر قرآن بخوانید، در نمازهای شب قرآن تلاوت کنید. نقطه قوت ما در آن زمانی است که نماز قضا نکنیم و نماز صبح ما قضا نشود. هرگاه ما نماز قضا کردیم و غفلت کردیم از نمازها، او نقطه ضعفی است که در ما موجوده. هرگاه ما به گناه رجوع آوردیم، مسلمان گرفتار مفاسد شد، مسلمان گرفتار منکرات شد، مسلمان گرفتار معاصی شد، این ضعف مسلمانانه. و این نقطه ضعف و خطر و تهدید برای مسلمانان وقتی به گناه رجوع بکنن، نقطه عروج قوت پیشرفت وقتی مسلمان به قرآن برگرده، به دین آموزه های دینی برگرده و بناک به الله برگشته، و الله که قدرتش ما فوق همه قدرت است و پادشاهی آسمان و زمین از آن الله است، مالک الملک و همه چیز در دست اوست. من اینکه ما به او تکیه زدیم، او شده حامی و ناصر ما، و اگر او نصرت بکنه ما را کسی نمیتونه. ینصرکم الله فلا غالب لكم و یخذلکم فمن ذا الذی ینصرکم من بعد. اگر همه معنی این آیه همینه که اگر همه جامعه بشری و جهانی حتی علیه نه یک کشور، یک شخص متحد بشه، به اون شخص تو مورد حمایت خدا باشه نمیتونه ضرر برسانه. ینصرکم الله فلا غالب لكم و یخذلکم، اگر خدا شما را ویل بکنه، فمن ذا الذی ینصرکم من بعدی، چه کسی میتونه شما را نصرت کنه بعد از الله تعالی و یاری برسانه شما را بعد از خدا. و لهذا عزیزان، برگردیم همه ما به الله تعالی، قرآن احیا کنید، قرآن زنده کنید. دانشجویان گرامی، دانشگاهیان عزیز،
مهم حياتي برای شما قرآن عظیم و شان، زینتی برای دانشگاهیان و دانشجویان خواندن قرآن عظیم و شان، زینتی برای فرماندهان نظامی انتظامی، برای سربازان ما در سربازخانه ها در فادگانه ها قرآن بخوانم، و زینتی قرآن عظیم و شان که در ادارات ما، برادران ارادی اداری ما، خواهران ما در همه جا قرآن بخوانم، به قرآن عمل بکنم و اتباع قرآن انجام بدن، پیروی از قرآن باشه، پایبند احکام قرآن عظیم و شان برای شما نقطه قوت و نقطه اوج مسلمانان و پیشرفت مسلمانان اینه. شما دانشگاهیان عزیز، شما دانشجویان عزیز، شما طلاب علما مردم، مواظب باشید، بیدار باشید که دشمن در صدد، دشمن جنی و انسی، استکبار جهانی، استعمار میخواهد من شما را گرفتار معاصی بکنه، گرفتار هواهای نفسانی بکنه. این عرفاس و این دشمنانن که دوست دختر و دوست پسر را مطرح میکنن، اسلام مخالف با این، آموزه های اسلام مخالف اینن، اسلام محرم و غیر محرم مطرح کرده است و اسلام هشدار داده به مؤمنین که شما نگاهتون پایین بیندازید و با اشتها مخصوصا کسی را نگاه نکنید. به زنان اشتر دادی و قل المؤمنات یغضضن من ابصارهن و قل المؤمنین یغضوا من ابصارهم، مرد و زن نگاهشون را باید پایین بیندازن، به زنان بیگانه، به مردان بیگانه با اشتها نگاه نشود. زنان الله دستور داده پوشش اسلامی را رعایت کنند، مواظب باشید که امروز با اینترنت و با این محور ها چیزای خطرناکی در دنیا منتشر میشه، از اعتیاد، از مشروبات الکلی، از مواد مخدر، ولو اینکه به صورت تفریحی بعضی یک بار و دوبار میکشند و بعد گرفتار میشه، پرهیز بکنید. این مواد سمین خطرناکه و تهدیدی برای بشریت محسوب میشه. بنده نظر ماله که انقدر سلاحای هستهی برای بشر خطرناک نیست که مواد مخدر برای بشر خطرناکه، مشروبات و بعضی از این گناه ها خطرناکن که سن و موت هات میکنن و گرفتار ادامه احتیاط میشه. الله به من حال من و شما رحم بکنه و همه مهار توفیق رجوع بشوی خودش نصیب بگردانه. انشاءالله قرآن یاد بگیرید، قرآن تعلیم بگیرید و به احادیث آن حضرت رجوع کنید، یاد بگیرید و پایبند مسائل دینی و شرعی باشید. مهمان عزیزی داریم که تشریف دارن اینجا، جناب آقای حسین زاده، مدیر عامل بانک قرض الحسنه رسالت، که اول قرض الحسنه بوده و تبدیل شده به بانک، و هم ایشون و همراهانشون که جو حضور دارن خوش آمد عرض میکنین و انشاءالله بانکی است که در جهت بانک های ما تلاش دارن، مخصوص این بانک که از مسائلی که در فقه اسلامی ربا محسوب می شوند دوری بکنم، و الحمدلله مذاکرات نسبت به همین زمینه ها با همین عزیزان و باز دیگه هست و امید ما آنه که روزی برسد که بانک های ما پایبند مقررات اسلامی باشند و مراعات کنند قوانین شرعی را، و این نقطه قوت برای اقتصاد ما، برای بانک های ما، برای کشور ما، و اگر خدای نکرده ما قوانین خدا را نتوانیم رعایت بکنیم نقطه ضعفی میشه و اقتصاد ما به خطر قرار میگیره و مشکلات ایجاد میشه، چون تهدید در این برآمد است. الله تعالی توفیق عمل نصیب بفرماید. الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. فروردگار رب همه آنچه که امروز در دنیا علیه ما می گذره
و مشکلاتی که ما مسلمانان دامنگیر ما مسلمانان هست و مصائبی که مسلمانان با آن در عالم و اسلام در همه دنیا دست و پنجه نرم می کنند، همه این مصائب عالم و مشکلات بر می گرده به عمل کرده خود ما. ما از بهترین کتاب تو، بهترین تعلیم و قوانین تو فاصله گرفتیم و از زندگی و سیرت رحمت للعالمین صلی الله علیه و سلم فاصله گرفتیم، بی تفاوت شدیم، الی العالمین دوری کردیم و گرفتار ضعف و سستی شدیم و امروز داریم الی العالمین با مشکلات مواجهیم. پروردگارا از ذات یگانه تو درخواست داریم و متوسل میشیم به رحمت های تو و به نام های نیک تو و به قرآن عظیم و شان که ما را به سوی خودت برگردان و تجدید حیات بگردان، ما را زندگی ما را زندگی قرآنی بگردان و زندگی ما را زندگی اسلامی بگردان، احکام اسلام آموزه های دین را در زندگی ما احیا بگردان. ما را از گناه از معاصی که گرفتاریم رهایی عنایت کن و خلاصی بده الی العالمین. ما را از گناه متنفر بگردان و کره الینا الکفر و کره الینا الکفر والمعاصی اله العالمین. معاصی و گناه و کفر و فسق و فجور را بار در دلهای ما منفور بگردان و نفرت بده ما را از گناه و ما را به ایمان و به عمل صالح و اخلاقای نیک رجوع عنایت بفرما. فروردگارا عالم اسلام را و مسلمین را همه اله العالمین ما را بسازی بگردان، تجدید حیات نصیب بفرما و قرآن در زندگی ما برگردان. قرآن بار بار تلاوت کنیم، قرآن بخوانیم، بفهمیم و عامل به قرآن عظیم و شان باشیم. سنت را در زندگی ما برگردان. اله العالمین ربا به ما رجوع کن و ما را به سوی خودت رجوع عنایت فرما. از همه تقصیرات ما، کوتاهی های ما در گذر با زنان جامعه ما و جوانان جامعه ما و اکشار جامعه ما را هدایت فرما. حوزه و دانشگاه، بازار و اکشار مختلف را رجوع صادقانه به سوی خودت عنایت بفرما. عاقبت ما را به خیر کن، همه گذشتگان ما را غریق رحمت کن، خصوصا روح بلند حضرت مولانا عبدالعزیز رحمه الله مربی و استاد همه ما در بهترین رحمتهای خود جا عنایت بفرما و سائر علماء و اندیشمندان و گذشتگان و آبا و اجداد ما و عزیزان ما را در جوار بهترین رحمتها جا عنایت فرما. و عزیزان یه رزیر نوشتن که در بیمارستان بستری است، آدم سرشناس و خیری بوده، فروردگار این مریض و سایر مریضان را شفای عاجل و کامل عنایت فرما و سلامتی را به مریضان، زندانی هر وسیله آزادی و همه کسانی که در زندگی مشکل دارن مشکلاتشون را حل بفرما. و صلی اللهم علی سیدنا محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا رحیم. اساتید حوزه یکی بر جراحی قرار گرفته و بستری هست، برای ایشون دعا شده، دعا بفرمایید الله شفا بده همیشون.